داری؟ من کمره ندارم فقط. ایراد نداره، فدا سرت. چطوری کسر خوبی؟ من آره خوبم. چاکریم. خب تو کامera من نداری دیگه ولی. آره خب تو که من عالی. جان؟ میگم تو که الان منو نمیبینی. نه نمیبینم. خدا رو گفتم یه جوری داشتی نگاه میکردی گفتم احتمالاً داری میبینی. نه چجوری لخت نشستی پاسیست. اوه بذارم لباس بپوشم داری مشکوک میزنی. نه نمیبینم. نه لباس نمیخواد بپوشی، راحت باش. اگه کامera بدی که خب خیلی بهتره، ولی اگه راحت نیستی حالا فدا او سرت. تو تورنمنت هم کمره نداشتم. اتفاقا داشتم اونم هم نت هم نمیکشید. همون اتفاقا اونم یکی از سوالای پرتکراره که بچه‌ها خیلی پرسیدن، می‌خواستم راجع به اونم صحبت کنم. خب چطوری آقا؟ خوبی؟ من آقا خوبم آره. تبریک فراوون جوین قربونت. نیگما شدی و دریم تیم بوده یه زمانی، هنوزم به نظر من میتونی کریشون کنی و الان تبدیلشون میکنی به دریم تیم. ما امیدمون به شماست. خلاصه نیگما تیم خیلی خیلی پرطرفداریه. خیالت راحت. من که نیگا خیالم امسال راحت. میره تیا. نیم سال چی؟ میگم نیگا امسال میره تیا. امسال میره تیای. آره ببین، یعنی فقط بریم تیای دیگه، یعنی قدم بعدی تیایه. ببینم بالاخره یک نفر تیای رو بغل میکنه از ماها که 100% تو کاراشو میکنی. خب آقا ببین، من یه سری سوال ازت میپرسم، بعد اکثرش سوالای خیلی خیلی پرتکراریه که بچه ها از من میپرسن. اولا دمت گرم که اومدی مصاحبه، چون من میدونم خیلی مصاحبه پرسن نیستی کلا. رنک یک دنیام شده بودی، مصاحبه نکرده بودی با هیچ جا، حتی با رسانه‌های خارجی. خواستم هم تشکر کنم، دمت گرم. و اینکه این سواله که بچه ها از من میپرسن من تقریبا همه رو نوشتم. 90%ش سواله بچه هاست، حالا مثلا 10%ش هم سواله منه. پرتکرارترینش اینه که خب چند سالته و کجا زندگی میکنی دیگه، که خب تو لیکویپدیا چند سالته رو نوشته، ولی خب کجا زندگی میکنی ازت بپرسم. آره دیگه 21 سالم شده. آره اینکه تو کرج زندگی میکنم کرج دیگه. زندگی میکنی، عالی. بعد اینکه الان 21 سالته، وضعیت چیز چطوریه؟ الان دانشگاه میری یا نه فقط گیم میزنی؟ نه بابا من درسم اصلا خوب نبود. درست از اولم خوب نبود؟ نه از همون اولم حالم از درس من. از که خب کلا پس یعنی تا کجا پس خوندی؟ من دانشگاه نرفتم دیگه، سوم خوندم، سوم تا دبیرستان. قبل دانشگاه پس تمام دیگه دانشگاه نرفتی و خانواده آره اوکی بودن با این قضیه؟ آره. کلا گیم آخه میزدی خانواده ساپورت میکردن؟ نه من آخه میگم خودم ثابت کرده بودم. من اون موقع ورداف بازی میکردم، خب بعد مثلا درآمدم ماهیانم 10 میلیون به بالا بود. خب خانواده‌ام اجازه دادن برم دنبال گیم، خب یعنی پس اعتماد داشتم. ایول. پس از زمانی که در واقع پول درآوردی از گیم، خانواده گفتن خب اوکی نمیخواد بری دانشگاه. آره، قبلش درگیری نداشتی باهاشون قبل از اینکه پول در آره بیاری؟ نه من خانواده‌ام کلا خب زیاد گیر. خانواده پس ردیفن، خیلی هم هواتو دارن، هنوزم که دارن دیگه، دمشون گرم. سلام برسون پس آره به خانواده خوب. خیلی تاثیر داره که هوای بچه رو داشته باشن و اینا. سوال دیگه که خیلی میپرسن بچه‌ها اینه که سیستم چیه، مثلا حالا FPS چقدره، پینگ چقدره و اینا. پینگ TDLT دارم متاسفانه. خب هیچ شرکتی هم اینترنت بهمون ندادن. خب یعنی هر جا نمیتونستم زنگ من. زنه گفتن نمیشه. یعنی یارو گفت باید 15 متر دکل بزنیم. بعد 15 متر دکل میزنیم شهرداری خونمون رو میبرد دیگه. با همون TDLT رفتیم تو. خب وقت FPS هم چجوری هست پینگت با اون TDLT؟ 110 اینا دیگه، 100 به بالا. به من یادم اون موقع که رنک یک بودی به من گفتی 140 این طورا هم حتی، یعنی حالت خوبش بود اون موقع، یعنی یه ذره قبل از اینکه رنک یک بشی فکر کنم. چیکار بهتر شد فرق نتت یا چی؟ نمیکنه دیگه. 80 تا 140 یکیه دیگه. حالا عددش هر چقدر باشه حالا یه یعنی کار بالا پایین قراره. میگیری دیگه، از مثلا 110 آره میگیری تا ممکنه تا 150، هنوزم همین. سیستم هم سیستم نرمالیه، زیاد خیلی غول نیست. یعنی بذار مهم. بگم الان، بذار ببینم تو چه کیفیتی بازی میکنم. رو مدیوم و لو همه چی برا من الان. همش رو مدیوم و لوه. اون وقت با مدیوم و لو چه FPS میگیری؟ 150 فکر کنم داخل بازی. 150 100 میذاری؟ نیم.
ایول ایول. خب خیلی باحاله، چون میگم این یه همیشه چیز بوده دیگه، نمیدونم این یه بهانه همیشگی واسه خیلیا بوده این داستانه. پینگ و سیستم پینگ و خیلی اف پی میگفتن که اس. آره ما تو ایران پینگمون بالاست، سر اینکه پینگمون بالاست نمیتونیم دیگه هیچ اصلا نمیتونیم بازی کنیم تورنمنت ها رو. که من همیشه میگفتم آقا خدا رو شکر که کسرا این حرکت رو زد که ما یه مثال نقض داشته باشیم، بگیم نه آقا فقط به پینگ نیست، ببین تاثیر داره خب واقعا ها. خودم هم فکر میکردم نمیشه. آره یعنی واقعا تاثیر داره، ولی خب من مثلا بچاپاتو میدیدم با کسایی که حالا شاید پینگشون زیر 10 بود، باج نمیدادی به هیچ کدوم با اون چیزایی که من دیدم، حتی یه سری جاشو لاینو میزدی راحت. آخه چیز بود، من تو پاپ که جلو پلیرها میافتادم مهم. از قصد بد بازی میکردم جلوشون. خب بعد تو تورنمنت یهو صدمو میذاشتن دیگه نمیدونستم باید چیکار کنم، بخاطر همین یهو مغزشون اوه هنگ میکرد. دون میپاشیدی تو پاب یعنی؟ آره فیت نه یه جدی بار از چقدر قصد؟ باختم. آره عجب که اصلا دست کمت بگیرم. من کلا انمیمو بدونم چی بلده چیکار میکنه نشون نمیدم که با چی میتونم بزنمش، نگه ام. میذارم فکر کنه که فهمیده چجوری میتونه کانتر کنه، جاش که شد مثلا میدونم فلانی رو با چه هیروی کانتر کنه. استرات 5 تو هد پس. ذهنم مثلا. آره چه خفن. من نمیدونستم پس کلی اعمار سر این لوز دادی، حالا جالب بود این آره یه چجوری. سکریفایس کردم، گفتم به درد میخوره یه جا. نتیجهش هم گرفتی دیگه. بعد کسر اون وقت چند ساعت تایم پلی داری برای دوتا دو، یا مثلا چند دستا حالا گیم زدی این میدونی سال تعدادشو؟ آره سال خوبه. این نحوه تمرین هر شخص باید نسبت به خودش بچینه، مهم. مخصوصا اونایی که رنگ پایینن. حالا خیلی به نفعشونه یه جورایی، نه به خاطر رنگ، به خاطر اینکه میتونن صبح زود بیدار شن، چون تو این رنگ تو از بعد یک به بعد تازه پلیرها آنلاین میشن، خیلی مثلا قبل یک اون ظهر. بازی عذابه. آره یکی اینکه تایم خوابشون رو فیکس کنن دیگه، هر چقدر میتونن بازی کنن دیگه، تا جایی که خودشون فکر میکنن باید بازی کنن دیگه. نمیتونی بگی مثلا انقدر من بازی میکنم تو هم انقدر بازی کنی اوکیه. نه میخوام ولی بدونم واسه من الان تو اینجوری بود دوتا دو چند که هزار ساعت گیم تایم داری اصلا کلا؟ و فکر کنم جالبه. 12,000 ساعت، بذار ببین. کنم تقریبا اندازه آره من داری. 11,200. یا ابر چقدر چند سال دوتا بازی میکنی؟ من نمیدونم، من 300 روزه بدون استراحت دوتا بازی کردم، زیاد نی ولی تایم کوتاه بدون استراحت زیاد بازی. تقریبا اندازه منی که نمیدونم چند 2013 من دوتا دو بازی میکنم، تقریبا اندازه من تایم پلی داری. منم همین هولوش دارم فکر کنم، حتی دوتا یک رو ببین حساب من تو این نکردم. 3 سال چقدر عذاب کشیدم. کلا 3 سال دوتا دو بازی میکنی، قبلش ورد بازی میکردی؟ آره من 7 سال ورد آف بازی کردم. خیلی پس هم کمکم کرد تو دوتا، چطور؟ چون پی وی پی اونجا که بازی کردم خب بالاخره هر چیزی که تو پی وی پی تو هر بازی یاد بگیری به دردت میخوره دیگه. تو آره اینجور قبول با دارم. گیم خیلی کمک کرد، یعنی آخه خیلی راحت هم بودم. میگن که ورد آف وارکرافت اگه بازی کنی دوتات ضعیف میشه، خیلی خیلی ضعیف میشه، یعنی اینو میگن. نظرت نه اینا چیه؟ همش بهونه. تو پس هنوزم ورد بازی میکنی؟ والا رفیقام همه ووازن، یعنی من توی جمعی میرم که مثلا 15 نفرن همه در مورد وو حرف میزنن، منم اونجا گوش میدم دیگه ببینم چی آه. میگن. خب پس از جمع محیطت اصلا وواز بودن دور و بریا. آره همه رفیقام همه وو. خب بعد میای حدودا روزی چقدر بازی میکنی؟ چون من هر دفعه میزنم رو چه دیسکورد چه دوتا چه هر جا الان پلین که دوتا تایم دو. تمرینم رو کم کردم، به خاطر اینکه من کلا گفتم که جوری برنامه‌مو میچینم که فکر کنم بهم نتیجه خوبی میده. آره قبلا واسه قبلا. استارتم سوال مثلا پرسیده بودم فلانی چقدر بازی میکنه، من مثلا بیشتر اون بازی میکردم دیگه، بعد مثلا میشد تقریبا روزی 15 16 دست. 15 16 دست یعنی حداقل مثلا 10 13 ساعت به ساعت بالا. 12 ساعت. آره 16 دست همین هولوش میشه دیگه. بعد به جز این تایم حالا واچ و اینا هم میکردی دیگه، ریپلی و اینا هم نه من میدیدی اصلا یا نه؟ گیم واچ نمیدم، برعکس فقط بازی همه میکنی. چی واچ میدم به جز دوتا. پس این تایم تو تعداد فقط بازی میکنی تا میتونی. آره تعداد بازیایی که فکر کنم از مافیا واچ دادم از دوتا بیشتر. ایول چه جالب.
خیلی خیلی اینا چیزای خوبیه ها، خیلی اینا جوابای جالبیه که واسه خود من خیلی جالبه. مثلا فکر نمی‌کردم که حالا اصلا واچ نکنی فقط گیم بزنی. البته میگم میبینم تو که 24 داری بازی میکنی، روزی میانگین 12 13 ساعت هم پس بازی میکنی. بازی میکردم، الان نه. میکرد دیگه اون موقع رو دارم میگم. الان که خب قطعا سیستمت عوض میشه و احتمالاً حالا با تیم یه برنامه‌ای بهت میدن و احتمالاً اونا مشورت بهت نه به دادن. جز اونم، به جز مشورتی که با اونو گرفتم، کلا نتیجه تو این مثلا سطح دیگه فقط ماسل مموریت نمیتونه جمع کنه کارو، باید هم مغزت استفاده کنی، باید سعی کنی ایده بدی داخل مهم. بازی ها. بعد به خاطر همین تعداد بازی ها که زیاد باشه یادت میره چیزایی که مهمه رو داری روش کار میکنی. به خاطر همین تعداد گیم ها رو کم میکنی، روی سری چیزای خاص کار میکنی دیگه. مثلا 6 تا گیم فول فوکس میری به جای اینکه 15 تا بری مثلا تو 5 تاش، مثلا تو 7 تاش مثلا کلا نفهمی داره چه اتفاقی میفته. مهم. جالبه. مثلا خسته بازی نمی‌کنی مثلا؟ الان آره، ولی مثلا مهم. تا یه جای تجربه جواب میده دیگه. آره آره یه فهمید. جایی به بعد دیگه استراتژی و این چیزا میاد بس. حالا در مورد رنک یک شدنت سوال میکنم. شما مثلا رنک یک شدی و رنک یک ریجن یوروپ، یه قوی ترین ریجن دنیا هم هست، یه سخت ترین ریجن، توش رنک یک شدن از همه سخت تره. فکر میکنی یعنی در واقع چی باعث شد که حالا بتونی هم چیزی رو اچیو کنی و اینکه چقدر تاثیر داشت حالا مثلا رو موفقیت های آیندت این داستان که حالا تونستی رنک یک رو بگیری؟ این یکی شدم خب خیلی از پلیرها اد فرندم دادن و خیلی از این پلیرهایی که معروفن مهم. خیلی چجوری کانکشن هم با پلیرها رفت بالا. ایول. و آقا زیاد حس خاصی نداشت یک شدم. من بعدش رفتم خوابیدم، یعنی فرداش منم اینستا رو واسه یه مرد یا یک شدی، من اصلا نمیدونستم کی بود. چک ملدی فکر نکرده کنم بودی یک بود. لیدربورد رو پس؟ نه اون موقع آره واتسون ملدی، یک بود. نه ملدی بود، بعد واتسون بازی واتسون اومد. آره بعد واتسون آره اومده که اصلا خودت گفتی که حالا آره ولی خودت من گفتی واتسون آخه بازی نمیکنه که تو شدی یک، بعد که واتسون بازی کردم تو گرفتی شدی یک، یعنی واتسون دو بود تو یک بودی، من اینو یادم. آره ولی گفت من آخه یک شدنه زیاد حس خوبی نداشت، مثلا چون انقدر خودم رو تو اون حالت تصور کرده بودم و حس خوبه رو از قبل انقدر مثلا برام آشنا بود، یعنی خودم رو تصور میکردم رنک یک شدم میگفتم عجب چه حس خوبی داره، مثلا چقدر خفن. بعد که رنک یک شدم دیگه اون حس رو نداشت. بعد تاپ 10 جالبه. شدم میخواستم اکانت اسمورف بیارم بالا، گفتم یک عمرن بشه دیگه، تا همین داشتم زوری اومدیم. پس خودت هم اصلا فکر نمی‌کردی یهو دیدی مثلا رنگ نه یک ولی دیگه شدی؟ دلمو زدم به دریا دیگه، گفتم باید اینو سکریفایس کنی دیگه، اونو میخوای. و جالبه بعد از رنک یک من مطمئنم که حداقل 10-20 تا رسانه مختلف یا آدمای مختلف میخواستن با ارتباط بگیرن، مصاحبه کنن و اینا. گفتی هیچ حسی ندارم، سر همون بوده پس، چون با هیچ کدوم هم نه مصاحبه کردی، نه حرفی زدی، نه پستی گذاشتی، نه نمیدونم، فقط یه روز اومدی اینستا یادم یه استوری گذاشتی، دوباره از فرداش رفتی پای گیم. آره اونم دیگه انقدر تک کرده بودم اونم فهمیدم. تو رو درواسی بود دیگه فکر آره کنم. یه ایول. سری تشکرم داده، گفتم بابام بذاره خودم ننوشت. بابات گذاشتون استوریو یادمه چون. آره ایول. گفتم برم. جالبه. چی شد که رفتی اول انتیتی، یعنی انتیتی بهت پیشنهاد دادن که رفتی بازی کردی، شاپیفای هم همینطور، اگه میشه داستانش رو بگو ببینم آقا اصلا چی شد که یهو اینا بهت گفتن بیا استندین بازی کن، چه جوری پیدات خب کردن؟ واتسون که جلو من بازی کرده بود تو خب. پاپ، بعد اون زمان که یک بودم اون دو بود، دید ام. خوشش اومد گفت بیا تو تیم ما، رفت گفت به فیشمن اد فرند داد، صحبت کردیم و اینا. خب. گفتم ما این چیز استورم رو نداریم، اگه تو نیای نمیتونیم این تورنمنت رو بریم، ام. نمیخوایم بریم، یا اگه بریم فقط تو بیای میریم. تو گفتم بیای. اوکی بریم دیگه، منم که کلا نه نمیگم. ایول. رفتیم و تجربه های خوبی یاد گرفتیم اونجا، چیزایی که نقطه ضعفم بود اونجا فهمیدم، به خاطر همین تو شاپیفای خیلی و پیشرفتم خیلی چند برابر شد، چون محسوس بود کامل. هم طرز فکرم تغییر کرد نسبت به بازی تیمی، مهم. هم خیلی از چیزایش رو با کوچ انتیتی صحبت کردم، ایرادامو میگفت، خب خیلی رو اونا کار کردم تو مدت، به خاطر همین تو شاپیفای خیلی چیز گرفتم. کوچشون پس شا... تاثیر داشته رود خیلی.
آره بعد شاپیفای چرا رفتم؟ چون من کلا پلیر پازیتیوی ام داخل گیم ها، یعنی خیلی کم پیش میاد بلیم کنم یارامو دیگه، من این خیلی یارو بد باشه دیگه، واقعا یارو یه پس کار کنه چشات خون PMA. بیاد بلیم. اوکی آره خب. بعد به خاطر اون انرژی مثبتی که به تیم میدادم و اعتماد به نفسی که تو بازی داشتم، اینا خوششون اومده بود دیگه، گرفته بودن ما رو دیگه. تو به اونا انرژی میدادی، جالبه. آه چون تو مثلا استندینی یه جورای غریبه جمعی، اونا مثلا باید به تو انرژی بدن، تو بهشون روحیه میدادی. برای شاپیفای یا انتیتی اینجوری بود؟ برای شاپیفای برای انتیتی که زیاد حرف نمیزدم، جو سنگین بود. سنگین بود. تو شاپیفای اینجوری بود. آره تو شاپیفای صحبت میکردم راحت. خب ایول. بعد اون البته وقت چیزایی که لازم بود میگفتم دیگه، همینطوری هم الکی حرف. گرفتم. بعد راحت بود باشون صحبت کنی، چون انگلیسی و اینا باید صحبت کنی، اذیت نمیشدی؟ آره داخل دوتا بود بحثشون دیگه، میشد حرف زد. بیرون مثلا در مورد چیزای دیگه حرف بزنن شاید نمیشد، ولی تو همش گیم در مورد راحت بود. دوتا بود راحت. آره بعد گیم هم توی مثلا بعد از گیم هم مثلا جمع میشدین صحبت کنین یا نه اینا، بود یا تو همه نمیرفتی لفی پس؟ دارن، کلا همه همه لفت می‌رفت. لفی دارن از دیسکورد. من مصاحبه هاشون رو گوش میدادم، اونا انگار مثلا 4 تایی خیلی حرف، حالا در واقع با کوچشون بولبا 5 تایی انگار حرف میزدن. ولی خب تو نبودی دیگه. چیزی که اونا میگفتن ما آره مثلا تو بود میشستیم کمپ شب فکر می‌کردیم. بودن، بوت کمپ بودن. اینا حرف میزدن که صداشون ما میاد. چجوری مایکی رو مثلا چیز کنیم، اه، بهش فضا بدیم و خلاصه اونا انگار میخواستن با تو خودشونو مچ کنن. اینجوری میگفتن. آره خیلی جوشون اتفاقا دوستانه و باحال بود، یعنی زیاد نمیدونم چجوری بگم، انگار مثلا به شکل کار نگاه نمی‌کردن دیگه، رفاقتی داشتن، مثلا فورفان داشتن بازی می‌کردن. ایول ایول. بعد استریما رو اون موقع دنبال میکردی؟ بازیاتو مثلا میرفتی توی آره ببینی؟ بازیم تمام شد میبرم تو استریم خود. استریم خودم میومدی. میخواستم بپرسم ایرانی دنبال میکردی یا خارجی، که جواب دادی دیگه. خارجی هم میدیدی؟ نه اونا رو رفیقام میدیدن تعریف کردن دیگه، من اونا میونم ایران. آره. خدا رو شکر من تا جایی که تونستم، یعنی بازیاتو سعی کردم همه رو پوشش بدم و یوتیوب بذارم و همه رو هم پلیلیست کنم که اینا دیگه بعداً همش ثبت شه، که این مسیری که آره حالا دمت گرم، خیلی انرژی مثبت بود خدایی. رفتی تی آی. حالا من که والا میگم، من که حالا یه نفرم. تو اگه ببینی مثلا اون 2000 نفری که تو استریم داشتن چیکار خودشونو پاره میکردن چیکار میکردن، فکر کنم بودی دیگه. حالا چت و آره اینا داشتم چطور رو نمیکردی. میخونم، خودم داشتم خودم رو هیت میکرد. ببین مثلا حتی یادم یه بازی بود که فیل شده بودی، مثلا دیگه بدترین بازیت بود. پوسکار بود. مثلا اون موقع حتی مثلا باید چت رو میدیدی. من قبلا یعنی کلا نمیدونم یه فازی داره چت که کلا اگر ببری خوبی، به بازی همه کک دبلیو و فلان و بیسار و اینا، یعنی ولی واقعا میدید که اینجوری نبود، یعنی فلیم نمیکردن یا مثلا اینجوری بودن که خب حالا یه گیم دیگه، این همه گیم حالا کسرا زد، حالا یه گیم هم خورد، نمیتونی که دیگه گاد که نیستی هر گیمو بزنی. واقعا این فضا بود و من خیلی حال کردم و این هم یه چیزیه که میگم دیگه، کامیونیتیه دیگه، این دیگه دست من نیست واقعا. این خیلی واقعا دوستت دارن، چون راجبه حداقل خود من اینطوری نیستم. من یه گیم خراب کنم پارم میکنن، ولی تو رو دوست نه دارم. دمشون گرم، ولی من کلا خودم با هیت مشکلی ندارم، یعنی بازی ها رو خودم میبازم، خودم میرم ببینم گزارشگری مثلا چی میگه خارجیه، مثلا میگه مایکه مثلا فلانجا میتونست این کارو کنه، و مثلا میبینم میگم مثلا راست میگفت، مثلا من این کارو نکردم، حالا اون شرایط باعث شده تصمیم اشتباه بگیرم یا نه. خلاصه کلا با هیت مشکلی ندارم. پس خیلی اگه مثلا بعدم صحبت کنن اینا، تو گوش نگاه نه نمیکنی لحنش چیه، نگاه میکنی ببینی مثلا چیزا به درد بخوری میگن تو اون حالا آره هیتا یا نه. آره من سر اصلا یه قضیه سر سب بود. خب سپ منو کلن بلیم میکنه تو بازی، خب یعنی 50 دقیقه بازی کردیم، هر 50 دقیقه رو داشت به من چرت و پرت میگفت. یه گیم اینجوری بود یا همیشه همینه؟ همیشه بلیم میکنه. خب بعد منم هیچ وقت میوتش نمیکردم، چون میخواستم بین اون حرفاش مثلا دو سه تا نکته‌ای که به درم میخوره رو در بیارم. مثلا سپ باعث شد من یهو از 100 بشم یک دیگه، دو سه تا نکته خیلی خفن بهم گفت، کلن بازیم تغییر کرد. جالب. میتونی بلیم داشت بگی میکرد. چی بود مثلا؟ این طرز فکر من نسبت به دوتا کلا عوض شد. سر این بود که بهم گفت تو برای یونیتا بازی میکنی، گفت وقتی میتونی با اون ریسورس و اون ابیلیتی هایی که داری هیرو بکشی، نه باید بری فارم کنی اینا. مثلا گفت
گفت تیمی که ترونو بندازه میبره، تو فردا تا صبح برو یونیت بزن بیا. گفت هیچ فایده نداره جلوی چند تا آدم بیفتی. اینا دیگه از اون موقع کلا مسیر بازیم تغییر کرد. وحشی تر شدی. آره دیگه افتادم به جون هیرا. چه جالب. پس خیلی باحاله. پس تو روحیت اونجوری تاثیر نمیذاره مثلا 1000 نفر بگن اینو مثلا نه بابا رید اصلا فلان بازی مثلا. دوتا برام مواد، دوتا حالم به هم. جدی که شوخی آره میکنی؟ جدی دارم خب پس چرا هم اینا بازی تمرین جدی پس چرا دیگه بازی کردی دوتا رو اگه دوست نظمه داری؟ دیگه به زور نه آخه یکی دوتا رو بازی میکنه فورفان، یکی از رو علاقه، یکی از رو مرفع و بی‌درد بودن. من اومدم تو دوتا، چون دوتا تنها چیزی بود که منو به خواسته هام میرسوند. یعنی گفتم من با این مقدار پول تو ورداف نمیتونم به اون چیزایی که میخوام برسم، این تنها مسیر منه. رفتم. جالب. هدف داشتی و دیدی مثلا دوتا تو رو به اون هدف میرسه و شاید مثلا اگر به اون هدفم برسی یه روز دیگه دوتا بازی نکنی، مثلا خیلی از پلیرایی که بازنشست شدن. آره دیگه، ولی تا جایی که بتونم هستم دیگه. ایول جالب بود. بعد یه چیزی هم که واقعا سوراخ کردن همه میپرسن، حالا بذار منم، این بیشترین تعداد پرسشو داشته که آقا این استندین رفتی برای انتیتی و شاپیفای بازی کردی، از این پرایز هم چیزی بهت دادن یا همینجوری رفتی براشون بازی کردی؟ کشتن آره منو. جایزه همون چیزی که داخل سایت لیکویدپدیا زده رو همونقدر به 5 اوکی تقسیم می‌کردن. کردن. آره ولی هنوز پول ندارن، بین 1 تا 3 ماه گفتن طول میکشه. آره خب نه ولی همین که پس هم آره انتیتی هم شاپیفای پس گفتن آقا پرایز رو مثلا 1/5 رو میدیم بهت. آره جالب شد. پس اینم که از این، چون استندینی پس اون پلیری که نیومده به اون چیزی نمیرسه، حالا یا به اون یه شیر نه جدا میدن. ایول همونطوری که بین بقیه تقسیم میکنن اینا آره هم ما هم همینجوری تقسیم تقسیم. کردیم. گفتی استریم چی؟ گفتی اینترویو نمیری. خب خب من کلا چیز بود سر این اومدم اینترویو تو، چون قول داده بودم، به خدا قول داده بودم، گفتم که اگه نتیجه خوبی بگیرم قول میدم تجربیاتمو با دیگران شیر کنم حتما. به خاطر همین اومدم. یعنی من کلا خوشم نمیاد تو اینترویو باشم برم داخل جمعی مثلا همه بگن بخندم بریم. آره کلا اینجور چیزا خوشم نمیاد. میدونم ولی باز خیلی خوبه، باز همین که همین چیزو داری روحیه داری که شیرش کنی. منم سعی میکنم بیشتر این چیزایی که واقعا به درد ملت بخوره، حالا چه برای پیشرفتشون چه برای اینکه مثلا واقعا براشون سواله میخوان بدونن، به درشون میخوره. به تا جایی که میشه ازت بپرسن. آخرش هم میگم اگه خودت هر چی فکر میکنی که دوست داری به بقیه بگی حتما اضافه بکن. ایول دمت هم گرم. یه بار دیگه من اینجا تشکر میکنم ازت. پس و اینکه قضیه خروج از کشور چطوریه الان برای نیگما؟ مثلا میخوای بری بوتکمپشون یا از همین ایران بازی میکنی؟ چطوری اصلا میتونی خارج بشی از کشور؟ آره من موافقم، راحت میتونم خارج شم، یعنی مشکل اونجور ایول چیزی ندارم. خب بعد اینکه واسه بوتکمپ هم میخواستن اولش چیز کنن، بگو قرار بود بریم واسه سمت ابوظبی، خب ولی دیگه پینگ اونجا مثلا که داغون بود، همون گفتن میریم ترکیه، اشکال نداره واسه اروپا بازی کردن یه بوتکمپ تو ترکیه میگیرن اونجا بازی میکنیم واسه دی پی سی و واسه همین دی پی سی که داره میاد احتمالاً DPC تا ویزای اروپایی بیاد دیگه. خیلی سخته به عنوان یه ایرانی بتونی ویزای اروپا و سمت آمریکا اینا بگیری. حالا اونا فکر کنم کاراش رو میکنن دیگه، اتحاد فکر کنم آره ولی بازم خیلی طول میکشه دیگه، کمک زمان میکنن. میبره. اونا خیلی باز دستشون بازه. یه جایی هم رفتی که دیگه اتحاد ایروی دیگه اونا میارن هر جور که بشه. خدا رو شکر دیگه فقط لازم نیست اینور ما زور بزنیم که آقا تو رو خدا بذارید بریم و اینا. پس دیگه نه 2-3 هفته اوکی. دیگه احتمالاً بعد 2 هفته دیگه فکر کنم مثلا بعد بری. آره دیگه راه میافتیم و بریم اونجا با پینگ خوب. یه چیز دیگه هم بچه ها اینم میپرسیدند که توی استندینگ که بودی، حالا الان که جوین نیگما شدی، استندینگ که خب بودی اون ته اسمت یه دات جناب کاشانی نوشته بودی، اون چیه؟ کیه؟ داستانش چیه؟ چه دات جناب کاشانی قضیهش چیه؟ چون اون تگ اسپانسر دیگه، ولی خب پلیرها یه چیزایی می نویسن اونجا بعضیاشون. آره جناب کاشانی دیگه لازم معرفی نیستش دیگه، حاله نور.
جناب نه کاشانی. پدرام واقعا داخل دوتا من خیلی کمک کرده، مهم. یعنی همین الانم خیلی داره کمک میکنه. یعنی یکی از دلایلی که رفتم تو نیگما به خاطر کمک پدرام هم بود. پدرام همون اول که من تو وینتر بودم هوامو داشت دیگه، صاف و صادق بود. چون من آدما رو معمولا تست میکنم تا بهشون اعتماد کنم مهم. و من پدرامو تست کردم، از نظر من آدم خیلی درستیه و به خاطر همین اسمشو گذاشتم. والا خودش اصرار کرد، منم همینطوری جدی گرفتم و شوخی کرد من جدی گرفتم بود. ایول ایول. آره واقعا پدرام یکی از واقعا دوست داشتنی ترین رفیقای منه. نمیدونم ولی من خیلی پدرام واقعا دوست دارم، خیلی مثل سالی جالب داریم با میخوای هم بهت کار بگم، میکنیم. بگو. چون تو مصاحبه با خودته اینو میگم، میدونستی اولین بار من خواستم جوین تیم توشم ولی چون رنگم پایین بود رام ندادی؟ کدوم اینو میدونستی؟ تیم؟ فلمیکس؟ سایرس. تیم سایرس؟ آره اشکان نمسیس آورد. یادش بخیر، تیم سایرس اون موقع. تو اون موقع کرج بودی اون موقع هم؟ آره بعد چجوری شد رنکت پایین پیام بود؟ دارم گفتم من رنگم پایینه ولی استعدادشو دارم، گفتی نه جواب نمیده، ما رنگ بالا رو میگیریم و دیگه ما رو نه نیور. بابا ای وای. آره میبینی چرخ گردون رو میبینی کس را؟ دیگه خدا. خدا زد به کمرت. آره. نه خواستم یه چیزی بگم بدتر از این بود ولش. حالا بعد با صحبت کردم یعنی ناراحت بودی از دستم یا چی؟ نه دیگه رفتم وو بعدش آها. کلا دوتا رو گذاشتم کنار، یعنی به عنوان آخرین امید به تو پیام دادم که ای وای زدی آخرین خورد امیدتم. کردی. همین یعنی میخواستم مثلا گفتم نه مثلا فلان اینا یا چی یه چون تیم یه تیم دوتا ولی تاییدیم، اون تیمه باعث شد من پیشرفت کنم، انقدر عذاب کشیدم تو اون تیم. چه تیمی؟ یه تیم خیلی بدی بود، یعنی واقعا تیم افتضاحی بود. یعنی اینجوری بگم که یه گیم هم نبردیم با تو کل اون تایم تمرین. من پوز 5 اون تیم بودم البته. اون موقع که گفتی مثلا رنکت پایین بود و اینا. آره هم. آره دیگه اون موقع ها خب ماها تاپ رنک بودیم و مثلا دنبال پلیر تاپ رنک بودیم و بریم و بعدش هم که میگم یه عالمه مثلا ما اون موقع تورنمنت کوالیفای شدیم ولی خب چیز اعزام نبود، یعنی مثلا یکیشو فقط فرستادن از 4 5 تا، واقعا 4 تاشو اعزام نکردم به انواع دلایل خنده‌داری که حالا اینجا جاش نیستش که بگم، که دیگه اصلا من بیخیال اون پرو پلیر بودن شدم. بعدش دیگه گفتم آقا میرم سراغ همین مثلا کوچینگ و استریم و این داستانا. لژند جالبه. 5 بودم فکر کنم بهت پیام دادم. لجند 5 بودی اون موقع که فکر کنم آره تو به من پیام دادی ایمورتال وجود نداشت، تاپ رنک فکر کنم همین دیواین بود، عدد رو دیواین می نوشتن اون موقع که تو میگی. آره فکر کنم دیواین بود. آره چون ایمورتال وجود نداشت اون موقع اصلا. اگر اصلا عددم حتی نبود، اول فقط دیواین بود، بعد عدد رو تو لیدربورد من میرفتی تو سایت میدیدی، بعدش حالا مثلا چیز شد عدد آوردن تو دوتا که بنویسن. جالب چقدر قدیمی، مال خیلی سال پیش. خب پس قبلا هم آره با هم دیگه صحبت کرده خیلی. بودیم. آره دیگه ما خوب رو شد. بردی سمت وف. ای وای خب خوبه حالا باز برگشتی. جناب کاشانی هم پرسیدم اوکی حالا یه سوال دیگه این بود که آقا به نظرت اگر یه نفر بخواد بره تو تیمای خارجی مثل تو مثلا بره، همه هدف اکثرا میگن آقا بخوایم بریم تی آی باید چیکار کنیم، به نظر تو چیکار باید بکنه، مسیرش چه شکلیه، چجوری باید بره به این سمت که بره تو تی آی بازی کنه؟ من نظر من که چیزی که میخواد اول این که باید بدون آسون نیست، مهم. یعنی دنبال چی بهش میگن راه مخفی نباشه، مثلا بگه چیکار کنم سریعتر برم نداریم. مهم. باید تمرین زیاد کنه، واقعا بخواد دیگه، از ته قلبش بخواد. یعنی چجوری بگم بهت، مهم. باید لیاقتشو داشته باشه دیگه. اون چیزی که لیاقتشو داره میرسه، نه اون چیزی که میخواد. این خیلی مهمه، همه بیشتر تمرین کنی، همه بیشتر سختی بکشی، قید خیلی چیزا رو بزنی، مهم. خیلی رو خودت رو منتالیتیت کار کنی، نه فقط رو بازی طرز فکرت. مهم. استعدادش رو مثلا داشته باشی یا نه مثلا به نظرت همه میتونن به فرق از نظر من استعدادشو داشته باشی خوبه، ولی نکنه؟ بازم دوتا نمیتونی بگی استعداد کافی. یارو 40,000 تا مچ داره، انقدر کافی که تجربه داره که استعداد تو جلوش کافی نباشه. مهم. ولی مثلا چیز تاثیرگذاریه، ولی خب تنها آره ولی چیز نیست. استعداد آره چیز خوبیه.
از اون با ترین پلیر دوتا جی پی که، ولی بازم جی پی که میبینی تی آی نبرده. آره. یعنی منظورم اینه که فقط اون کافی نیستش برای اینکه تو بتونی یه تیمو قهرمان کنی. پس با خیلی تمرین کنی، حالا چه منتالی آره دیگه، چه تلاش کنی، عذاب بکشی، سختی بکشی، خود به خود همه چی رو بهت میده. این چیزی که من حس کردم. ایول. یعنی واقعا ناامید نشی دیگه از خدا. یعنی من یادم خودم رنگ 100 که بودم، خب مثلا مالدین اون موقع تاپ 10 بود، پلیرهای نسل جدید مثلا تاپ 10 تاپ 6 اینا بودن. همیشه به خودم گفتم خدایا مثلا من که اینا بیشتر دارم تمرین میکنم، چرا اینا 10 من مثلا 100م. و 6 ماه گذشت من زودتر از همه اینا یک شدم. میدونی یعنی ناامید نباید باشی دیگه، باید تا آخرین لحظه تلاش کنی، ثمره‌ای که تو میگیری از اونها طبیعتا بیشتره. خب حالا این بیشتر راجع به بیشتر منتالیتی زحمت گفت. بکشی. بیشتر زحمت بکشی. منتالیتی چیزایی که بر روش کار کنن پلیرها، اینکه پازیتیو باشن همیشه، سعی کنن اگه تو تیم دعوایه اونو اوکی کنن. دو اینکه تا آخرین لحظه بازی کنن. مثل باشگاه میمونه دوتا دیگه، مثل میمونه تو وزنه داری یه ست 8 تایی، تو مثلا 4 تا ول کنی، مثلا وسط بازی آیتماتو بفروشی، خب این تو باز این قوی تر، این تو چی بهش میگن خدایا، این باعث نمیشه تو قوی تر شی دیگه. میدونی چی میگم؟ تا آخرین لحظه بازی کردن خیلی مهمه، درست تمرین کردن همه چی مهمتره. بعد دیگه چیزایی که کمک میکنه، حتما در کنار دوتا ورزش کنید، خیلی جوابه. تو هم ورزش میکنی؟ آره. چه ورزشی میکنی؟ سلف کنترل تو دوتا خیلی مهمه دیگه. تو هر چی کارهایی که دوست نداری ولی برات خوبن انجام بدی، سلف کنترلت میره بالاتر. خب من زمان تورنمنت جوری بود که زمین و گاز میگرفتم، انقدر اون فشار بود، چون هر کاری که بدنم دوست داشت انجام بده رو انجام نمیدادم. یعنی خیلی تو دریم لیگ به خودم فشار آوردم. تا سر همین 3 روز آخر خیلی پرفورمنسم کم شد، به خاطر اینکه سلف کنترل بیش از حدم جواب نیست. من اینو بعد تورنمنت فهمیدم. واقعا انگیزه از بازی کردن نداشتم دیگه، ولی سلف کنترل دوتا خیلی مهمه دیگه. آره. تایم خوابت درست باشه، اینکه بتونی خودتو کنترل کنی، همین که ورزش میکنی به سلف کنترلت کمک میکنه، پرفورمنس تو میاره بالا دیگه، بهترین. آره مدیتیشن کنی، هر چیزی که کمک میکنه به پیشرفته تو دیگه همه میدونن دیگه، بعد انجامش بدی دیگه، با اینکه سخته بعد انجامش داد. این چیزایی که تو منتالیتی کمک میکنه تو بازی. چیز عجیبی نیست، همین چیزایی که همه میگن و فقط واقعا باید انجام بدی. اینجوری نباشه که حالا مثلا یه راه جدیدی پیدا کنی که حالا اون سوراخ رو بری. پس همون کارهایی که همه میگن آقا خوبه رو صرفا باید انجام بدی، سوراخ خاصی نداره که بگی آقا این سوراخه رو مثلا بری اینجوریه. بعد صرفا همون کارهایی که همه میگن خوبه، آقا ورزش کن، خواب و تغذیت رو برس، پرفورمنس رو بالا نگه دار، تمرین کن، تلاش کن، مثبت باش، منتالیتی درست کن، همیناست دیگه. آره دیگه همیناست، ولی سخته دیگه، هر کسی انجامش نمیده. من یعنی موقعی که خواستم تو ایران یک بشم، خب اوایلش یعنی راحت میتونستم نقطه ضعف پلیرها رو بگم، انقدر واضح بود. مثلا میگفتم مثلا فلانی الان رنک 1 ولی مثلا این کارو میکنه، من اینو تو یه ماه دیگه راحت میگیرم. خب این کسی نیستش که مثلا اون چیزی که لازمه برای یک شدن رو داشته باشه. میدونی اینجوری مثلا میگفتم، مثلا میدونستم یارو نقطه ضعفش چیز دیگه معلوم بود، اینو هم خود طرف میدونه هم بقیه میفهمن ببیننش. آدم اول باید نقطه ضعف خودش رو پیدا کنه، روش کار کنه دیگه. حالا من مثلا نقطه ضعف خودم رو کامرا مووم بود. من واقعا همین الانم کامرا مووم خیلی خوب نیست، ولی روش خیلی کار کردم که الان خیلی بهتر شد. آره روش پس کار کردی، چون یادم اینو چند ماه پیش بهم میگفتی که آره مثلا زود تیلت میشدم، گیواب میکردم، ولی الان مثلا خیلی کمتر شده. مثلا شاید دیگه خیلی حالم بد باشه این کارو کنم، و یعنی تو حالت عادی تو هر شرایطی بازی میکنم. 50 یکم باشه کیلا مثلا باز بازی میکنم. ایوه. خب بعد حالا این مسیره میخوام بهت بگم که حالا تو راجع به منتالیتی و تمرین و اینا صحبت کردی، ولی مثلا برای اینکه برن تیم خارجی تو مثلا حالا اینا رو گفتی، بعدش فقط باید بازی کنم، پس رنک مهمه، رنکشون رو بیارم بالا. چه جوری کانکت بشن با ملت؟ بهترین بازیکن دنیا باشی کسی نخوادت؟ من اینا نمیفهمم. من یک شدم همه ادفرن دارم، من اصلا نیگما هم رفتم، من پیام ندادم به نیگما. بازیکن خوبی باشی، درست بازی کنی، ببیننت پیدات میکنه، خود به خود بهت میگن. آره
تازه تو استریم نمی کنی، اینستاگرام نه، پست نمیذاری، توییتر کار چت خاصی نمی خاصی هم کنی، نمیدم به کسی. اصلا سوشال مدیا نه، فقط تو گیم، یعنی همین گیمه پیدات کردن، از هیچ جای دیگه هم پیدات نکردن. آره دیگه، رفتار تو بازی خیلی مهمه دیگه. نه تنها گیمت، یعنی بلکه من شاپیفای سر رفتارم رفتم، یعنی سر مهم. گیم رنکم نبود، چون یادت باشه من یک نبودم تو شاپیفای، بودم نفر آره 40-50 بودم، یادمه. ولی اصلا رنکم براشون مهم نبود. اینجوری بودن که چون پلیر پی ام ای هستی مثبتی بیاریمش آره یکی دیگه، دو. مثبت نگاه میکردم به بازی دیگه، دیده بودم مثلا ایول. جوری بودم که مثلا همه قور میزنن، گفتم من خودم تکی مثلا گیمو کری میکنم، خیالتون راحت باشه، بازی کنید فقط، یا مهم. مثبت باشی رفتارتو ببینن، یارو دوست داره کنارت بازی کنه. یه سری هستن مثلا بازیشون خوبه ولی تو حاضری بمیری ولی باشون یار نشی. داشتم هم تیمی اینطوری داشتم، میدونم چه جوریه، که مثلا فقط بازیش خوب بوده ولی واقعا اخلاقی سرویس میکرد. چیزایی که تو تیم خیلی من مشکل داشتم اولش، نه انگلیسی، کامیونیکیت بود. یعنی از الان رو خودتون کار کنید داخل پاب، که کامیونیکیت خیلی مهمه، بتونید اگه کری با ساپورترت حرف بزنی، تصمیمی میخوای بگیری 30 ثانیه قبلش به یارات بگی، بتونی با اعتماد به نفس کال بدی دیگه، به کال خودتون شک نداشته باشید. یعنی یه چیزی میگی برو انجامش بده حتی اگه اشتباهه، که بفهمی اصلا یاد بگیری اشتباه یا نیست دیگه. نه قوی بودن شک خودتو نکنی. نشون میده آخه. من مثلا کوچ میومد با کوچ، مثلا زمان وینترور که بودم، کوچمون میومد یه نظر میداد، بعد بقیه سوال میپرسید، من مثلا به پدرام میگفتم کوچ ما اعتماد به نفس نداره، یارو بعد کوچ دیگه نظر آخر اون بعد بده، آقا بگه من فلانی رو میخوام بعد بازی کنم، نه بعد نظر فلانی رو بپرسه دیگه، مثلا بگه این خوبه به نظرتون این چیکار کنیم، هر چی. آره، با اعتماد به نفس سر صحبت کنید و بازی کنید، خیلی راحت در تیم پیدا میکنید. یعنی اونایی که مخصوصا ساید لین، حالا مید لین من فقط در مورد رونا و مثلا پاور اپ و اینجور چیزا صحبت میکردم، ولی مثلا ساید لینامون یه تیکه حرف میزنن، سر هر یونیت با هم صحبت میکردن. توی همین شاپیفای و آره، ادیتینا هر سر همین جفتش، هر سایت سر کریپتینای قشنگ صحبت میکردن، اما همه چی رو میگفت. صداشون هم همیشه میومد دیگه، یعنی تو بکلاین اون چیزت وسط که آره، داری یه بازی تیکه میکنی داشتم صدا سلام. میاد. وقت رو مخت نمیرفت اینا حرف میزدن یا عادت کرده بودی؟ پرفورمنس همو می آورد پایین، ولی دیگه باید با شرایط کنار بیای دیگه. بعد تورنمنت اصلا با بازی پاپ یکی نکنید، یعنی چون تو پاپ خوبی، پاپ مثلا تو کل زندگی تو شرایط بدون استرس تمرین کردی، یا میری تو تورنمنت هیچ کاری نمیتونی کنی. خب چیزی که کمک میکنه تو اون شرایط اینه که بتونی ایده بدی برای برد، یعنی هر لحظه فکر کنی الان چیکار کنم به تیمم کمک میکنه، الان چیکار کنم به انمی آسیب میزنم، همینطوری داخل تورنمنت فکر کنی چانس بردت میره بالاتر. من همین کارو کردم داخل شاپیفای، سر همین با اینکه هیچ تجربه ای نداشتم باز خیلی تونستم هم به دشمن آسیب بزنم به یارام کمک کنم. یارات کمک کنی. عالی. منتالیتی خیلی جالبیه. بهترین پلیرها به نظرت کیان توی حالا چه ایرانی چه خارجی، به نظرت مثلا بهترین پلیرها کیان؟ خودت کیو دوست داری بازیشون؟ آخه الان بگم خودم میگن از کریستیانو رونالدو خس خب کرده، خودت، ولی اگه مثلا خودم رو بقیه حذف هم باید بگی. کنی، اگه خودم رو حذف کنم با کی خیلی حال میکنم، بذار فکر کنم. از نظر من کوین خیلی خوبه، همه میگن نیشا، ولی نیشا من جلوش بازی کردم اصلا ریسک نمیکرد، اصلا حال نمیکردم با سبک بازیش، خب خیلی سیف بازی میکرد. از نظر من کوین الان خیلی خوبه، ولی اگه بخوام تو کلی بگم میراکل خیلی واقعا پلیر قویه. میراکل. و از ساپورتا چی یا آفلینا؟ ساپورترهای گلادیاتورن دیگه، بهترین استراتژی دوتا، چون الان بهترین استراتژی دوتا اینه که گیم از میدلین استارت بزنی. خب با میدلین شروع کنی بازی رو جمع کنی. از نظر من این استایل بازی رو گلادیاتور رو برده دیگه، نمیتونی بگی بهتر از اون ساپورترها وجود داره دیگه، چون دوتا ساپورترها مین 5 میان میدو آره میزنن، خصوصا ستا لین سنری رو میگیرن. همیشه با آره، انچنترس همیشه یه یونیت میگیره مینه 5 وسطه، یعنی یا میبینی حالا 80% مپ دست تیم حریف. خب از نظر جفتشون هم من میان هر دوتا. گلادیاتور بهترین ساپورترها رو داره. ایول آفلین نظری نداری روش؟ آف لین کیه؟ بذارم جلو کی بازی کردم خیلی فشار آوردن اون.
خود سپ که گفتی ازش حالا مثلا کلی چیز یاد گرفت. سپ خود راستی سپ سپ آره سپ از نظرم بهترین پلیر دوتا واقعا، کلا چون آره قشنگ فکر میکنه به ضربه میزنه، اینجوری نیست مثلا بگید یه کارو داره از رو تجربه و از رو عادت میکنه، مثلا یهو تینکر بری جانگل یهو میاد اونجا رو کلا میبنده، یه هیرو دیگه بری میاد اون منطقه رو قشنگ هر کاری که میکنه برای برده دیگه. حفظی بازی نمیکنه. آره خیلی ذهن قوی داره واقعا. با وقت تو مید لین میخواستم بپرسم که مثلا از کی خیلی میترسی، حالا ترس که چه بدونم ریسپکت خوبی داشت داری که گفتی کوین دیگه. آره هنوزم همون کوینه. آره کوین، چون من نه خودم تو کوین بازیات نمیترسیدم، از من کوین کوین نمیترسم. نمیترسیدم نه، ولی باید هیرویی که میخواستم و با جلوش بازی کنم دیگه. مثلا دسپرافت رفتم، مثلا دسپرافت رو نمیتونستم بازی کنم و تو درف اصلا سوال نپرسیدن، اصلا یهو پیک دادن چون روز قبلش تاندرا رو برده بودیم. و من میدونستم با این هیرو نمیتونم کوین رو بزنم، چون میدونستم کوین خیلی بازیش خوبه و با یه هیرویی که مثلا 60-40 هم باشه میزنه منو. یعنی با یه هیروی میرفتم که آنفیر باشه دیگه، چون با این پینگ تو نمیتونی همزمان ریاکشن بدی به موو اون. سر همین باختیم بازیو، ولی بازم کوین کسی نبود که مثلا جلوش حس بری داشته باشم میگم الان قرار خیلی اتفاق خاصی بیفته. من برایل دیدم خیلی اصلا باج نمیداد بهت، یعنی اصلا تیمشون واقعا قوی نبودا، ولی مید لینرشون برایل مثلا تی اس ام اصلا حتی دیکی به نکرو هم اصلا بهت باج نداد. یعنی اونو من فکر میکردم حالا خیلی مید لینر چغری باشه، سبک بازیش انگار مثلا نمیدونم تو رو کانتر میکرد چی کار میکرد، واقعا مریض بازی میکرد. اون چطوری آخه نظر اون راجبش؟ دیدی که مثلا داری درسته، ولی دیدی که من داشتم هم فرق میکرد. یعنی شاید مثلا بگی زده، ولی من تو ذهنم میدونستم بازی قرار ببریم. میدونی یعنی آدم حس میکنه دیگه، یه سری بازی ها تو حس میکنی که این بازی رو هیچ جوره نمیبازی، ولی بازی که مثلا چرا یه مید لینر باشم همیشه حس کنم الان یه اتفاق خاصی قراره بیفته، جی پی که فکر کنم. آره که اون دفعه هم اشاره کردی واقعا خیلی استعداد داره، خیلی. شاید مثلا تو روزی 10 تا بازی کنی اون هفته یه دست، ولی مثلا ببینی باز اون تو بهتره. میدونی چی میگم؟ خیلی باهوشه. خیلی آره. مثلا واچش هم نگاه کنی مثلا یه تصمیماتی میگیره، مثلا من گفتم من تو بازی مثلا من تو بیرونم نمیتونستم این تصمیمو بگیرم که یارو داره تو بازی میگیره. ایوه جالبه. جی پی کی من خیلی دوست داشتم، هم مگنوساشو هم استورماشو، نمیدونم کلا جی پی کی هم من دوست داشتم. ولی آره خیلی آدم درستیه، من تو تورنمنت هم ازش سوال میپرسیدم همش جواب میداد، یعنی اینجوری نبود خیلی خودشو بگیره و اینا نبود، اخلاقش هم. سوال بعدی این که استریم نمیخوای بکنی، اینم خیلی میپرسن. و این اینترنت یه نشد وبکم بزنیم واسه چه جوری میشه باش استریم کرد؟ آها من اصلا اینو یادم رفت بپرسم که چرا تو تورنمنت چیز، چون وبکم قانون اینه که باید بدی، اولا که چرا ندادی وبکم و چی شد که اصلا اونا قبول کردن که تو وبکم ندی؟ چون قانونش اینه که همه پلیرها باید وبکم بدن توی اون تورنمنت چیز که شرایطمو که گفتم یارو سیگار رو در آورد دیگه، گفت اوکی. بهش چی گفتی توی چیز که قبول کرد؟ گفتم که اصلا وبکم ندارم. بعد بهش گفتم اگرم داشتم با این اینترنت نمیتونستم استریم کنم، لگ میشدم اصلا نمیکشید نتم. وبکم بدی نتت نمیکشه، پینگت میره بالا. آره و قبول کردم. آره. خب بعد چه پروفی بهشون دادی که خودتی الان داری بازی میکنی و اینا؟ مثلا قبل گیم بهشون حالا یه جوری کامرا اینا نمیدادی، کلا همینجوری قبول کردن؟ نه اوکی میکردن، نه همچین چیزی اصلا نمیخواستن. پس اونقدر سفت و سخت نبودن روی چیزشون، قوانینشون، حالا حداقل نسبت به تو. همین رفتیم تو چنل مثل UFC بود، بعد پلیرهای دشمنم میومدن برای هم کری میخوندن قبل بازی. یه چنل جمع میشدین برای اینکه کامراشون رو فیکس کنن، یهو مثلا 2-3 تا تیم با هم میومدیم و همدیگر هم مثلا تیکه مینداختن من بازی. خوبه، پس هم دوستانه رقابتی بود. آره دیگه. و اینکه اینم می‌خواستم بپرسم که آقا بجز دوتا که حالا تو گفتی ورد آف وارکرافت، ولی حالا بجز گیم بگیم، بجز گیم چی کار میکنی توی زندگی، یا مثلا به چی علاقه داری حالا بجز گیم؟ ببین
نمیشه آخه مثلا کار دیگه ای کرد به جز دوتا. وقتی بخوای خیلی ساعت تاپ باشی تایم زیادتو میگه. ولی قبلا من فوتبال خیلی دوست داشتم، خب کلا میخواستم اصلا تو فوتبال یه نتیجه خیلی خوبی بگیرم تو دوتا، ولی چیزی دیدم آسیب دیدم دیگه، کلا ترس گرفته از من از فوتبال. یه نتونستم فوتبال حرفه‌ای بازی کنم. خیلی کارا کردم آخه، نمیشه گفت من همه جا رفتم تقریبا، میشه گفت یعنی نقاشی رفتم، کل هنرهای رسمی رو رفتم، خب فوتبال رفتم، والیبال رفتم، بعد آخر سر باز مثلا میرفتم گیم نت چون گیم رو بیشتر دوست داشتم. گیمو بیشتر دوست داشتی. خب الان پس اکثر روز تو دوتا میگیره، آره بعد یه بخوای استراحت دوتا کنی چی کار ورزش، میکنی؟ دوتا و ورزش انیمه برای نگاه استراحت. میکنم. آره من انیمه نگاه بیدار میکنی. میشم روتینم اینجوریه، بیدار میشم یه دوش آب سرد میگیرم، یه چیزی میخورم، ورزش میکنم، میشینم پا دوتا، مهم. اون تعداد مچی که واسه خودم حالا ست کردم و تموم میکنم. مهم. بعد یه تمرین جداگونه واسه خودم چیدم تو دوتا که تک به تک با میدلینرهای مختلف بازی میکنم، ولی اونو مثلا نیم ساعت استراحت میدم بینش، بعد اونجا بازی میکنم. بعدش دیگه در این حال با رفیقام گپ میزنم، انیمه خاصی اومده باشه میبینم. انیمه نگاه میکنی. آره با یکی از میدلنر چیزایی که واسه رنگ اپ میشه انیمه. انیمه ببینی پس رنگ کاپه آره تضمینیه. خب ایول این از انیمه گاد. با میدلینرها پس هماهنگ میکنی دیگه، اد فرندشون داری، میگه آقا مثلا فلان روز بیا با هم قدر چه جوری میزنی، به استافتری بازی میکنی باشون یا همجوری بازی نه 30-40 مچاپی تا داری؟ یه میزنیم دیگه تا زمانی که با مثلا دیگه یارو میگفت من مغزم دیگه نمیکشه. پس مثلا الان پشت سر هم بازی میکنید هی. آره و من به یارو میگفتم الان باید لیمیتاتو بذاری کنار، میرفتیم یه 10-20 دسته دیگه. پس لیمیت ملت هم پوش آره میکردی علاوه بر لیمیت خودت. آره خیلی راه خوبی برای اوتورک کردن اینو اونه. ایول ایول. آخرین چیزم این که حداقل چیزایی که من نوشتم این که یه پسر همین امروزم، یعنی این خیلی هم تازه است، من همین امروز فهمیدم که توی تیم بال ریبورن توی لیکویپدیا زده بود که یه نفر ایرانی جوینشون شده به اسم علیرضا کرش. خواستم ببینم تو میشناسیش؟ نه تو هم من کلا تو نمیشناسیش؟ ایران تو دوتای ایران خب نه رفیق خاصی دارم، یعنی فقط شاید مثلا پدرام مثلا پیام بده بهم، کلا میام سمت وردافم و کلا رفیقام من بیرون میرم هم مثلا هیچ کدومشون دوتا بازی نمیکنن. نمیکنم. آره خاطر کلا هیچی از دوتا ایران تقریبا نمیشناسم، اصلا برام مهم نیست چه اتفاقی توش میفته، بعد یعنی اهمیت نمیدم. خیلی هم مثلا بچه ها رو اد نداری و که بدونی چی به چیه. من کلا با دوتا هم حال نمیکنم. تو هم حال نمیکنی دیگه. آره گیگا چت دیگه. ورد آف وارکرافت و انیمه. آره انیمه که یعنی عذابه دیگه، چجوری بگم، دوتا مثل عذاب شده برام، هر لحظه توش واقعا اصلا حال نمیده بهت، انگار به زور داری اون کار انجام میدی دیگه، ولی بایدیه، نمیتونی بگی نمیخوام. میفهمم نمیشه. دیگه. وقتی ببین اصلا تو علاقه عاشق دوتا هم باشی، وقتی دوتا میشه کارت باید بازی کنی و اون اجباری میشه، اون فضای چی میشه حرفه‌ای، بعد خصوصا توی لول بهترین دنیا دیگه وقت حال کردن و خوشگذرونی نداری باش. یعنی واقعا باید اگه میخوای تاپ یک بمونی باید جدی خیلی انرژی بذاری و خب اینجوری هم هست. واقعا درک میکنم که واقعا حال نمیده، اصلا چیز پارادوکسی نیست، واقعا میفهمم که اینجوریه. حتی واسه منم ولی یه طارم اینطوری بوده. درسته 3 سال دوتا دو بازی کردم ولی تو 11 سالگیم اینا 10 سالگیم دوتا یکم بازی میکردم تو گیم نت، زیادم علی بازی میکردم. من اصلا همینو من آره میخواستم بپرسم. تیم سایرسی که میگی خیلی بیشتر از 3 سال پیشه. آره میگم آره خیلی گفتی وقت پیش مثلا بهت اون موقع گفتم. من بهت گفتم گفتی 3 سال بازی میکنی، پس بیشتر بازی میکنی از 3 سال مثلا. حالا جدی داری بازی میکنی؟ آره بعد اینکه تیای دوم و اوجی برد دیگه اومدم دیگه، یعنی انگیزه ای شد برام که بیام. 2019 میشه داره. آره یعنی اون باعث شد که مثلا استارت دوتا رو بزنم. آره چون یادم افتاد که حاجی اصلا اون که مال فکر کنم 6 7 سال پیش بود خیلی شاید. وقت آره آره خیلی مال زمان قدیمی بود. حالا اون تیم دوتا سایرس یک بازی میکردم، بهترین خاطراتم از دوتا مال همون موقع است، بعد اون برقش عذاب. کلا گیم نت برای هر گیمری بهترین خاطرات زندگیشه.
همه گیمرها دوست دارن برگردن به دوران گیم نتش. لن یه چیز دیگه بود واقعا. الان دوتا آه دور هیچکی لن بازی نمیکنه دیگه، اینترنتی شده. هیچکی لن بازی نمیکنه، اون فانه رو نداره. و اون موقع مثلا کس رو نمیدونم حالا یادته یا نه، ولی تو برای اینکه بازی یاد بگیری تو یه گیم نت بازی یاد نمیگرفتی. یعنی تو یه گیم نت میشدی بهترین، بعد پا میشدی میرفتی گیم آره نت های دیگه، اونا آفرین. میبردنت تا ببینی او مثلا اینا رو هم میکشن. مثلا تو گیم نت هم ما اصلا کسی نمیدونست این هیروها خوبن، اونجا مثلا میدونن. و دوباره اونا رو میبردی میرفتی یه شهر دیگه، مثلا از شمال یه تیم میومدن، اون موقع هم مثلا همین چیز بازی میکردن، پا میشدن میومدن یهو جلو اونا بازی میکردی، میدی مثلا کی مثلا یهو اون موقع پاک تیرو جدید بود، کی پاک میکشه، این چی کار میکنه هیروش فلان. خیلی اون موقع به من حال میداد. حالا تو هم احتمالا اون موقع سنت آره کمتر من بود. خاطرات دوتا بگم برات، فان نیست ولی میگم. بگو. من خاطرات دوتا اولین بار رفتم تو گیم نت رو عوض کردم. بعد مثلا یه فضای 5 تا کامپیوتر رفتم لای مش 30-40 ساله همه سن بالا. بعد خب. اصلا یه فضای دارک. بعد منم مثلا 2 تا 1 بازی میکردم با رفیقام تو اون گیم نت، در حدی که یکی کمکی داشتم بهم بگه چیکار کنم و مثلا این میگفت این هیرو ریزور رو، اولین هیرویی که بازی کردم ریزور بود. فکر رفتیم کنم منم اونجا، اولیش ریزور بود. ریزور رفتیم تو. بازی کردیم و خب. یارو گفت ما 9 نفریم، یه نفر میخوایم همون روز اول. تا ما رفتی نشستیم اونجا. بازی کردیم. آره گیم اولو که بردم دیگه، داخل گیم نت دیگه شروع کردم آشنا شدم با بچه‌ها، رفیق شدیم و اینا. و دیگه بچه‌ها رو زوری میبرم یه گیم نت دیگه مسابقه. یه بچه 10 ساله مثلا فکر کن پام به زمین نمیرسید، مثلا یه 20 خورده ساله رو میگرفتم به زور میبرمش یه گیم نت دیگه مسابقه. اولین بارم که خیلی دوست داشتم تو مسابقات باشم، یه بار یه گیم نت دیگه اومدن گیم نت ما مسابقه. بعد خب. همه نشستم بازی کردم، من تو بازی نبودم، چون انقدر دوست مثلا به خودم میگفتم خیلی دوست داشتم منم تو این بازی باشم، خیلی شرایط باحال بود. دیگه سر همون خیلی بیشتر گیم بازی کردم. پس اون کلا تورنمنت های گیم نت و اینام خیلی برات تاثیر داشته الان دیگه. من کل گیم نت سمت خودمون میرم منو میشناسن، نه کسرا مایکیام، یعنی مثلا کسرا همون که بچه بود با 10 سال سن اس اف میکشی تبر رو میزد. آره یه مصطفی کوچولو نامی هم بود، من اینو هیچ وقت پیداش نمی‌کردم. من همیشه دنبال یکی بودم که همسن خودم باشه، میگفتن فلانی خیلی خوبه ولی همسن توئه. هی میرفتیم گیم نتشون نبود بشینیم تک به تک بازی کنیم ببینیم کی میز. فکر کنم همینجوری میگفتن فقط ترغیبت کنم بیای، وجود خارجی نداشته. پیداش نکردی آخر؟ نه وجود داشت واسه گیم آه. نت ماورای کرج بود، گیم نت چیزی هم بود آه. شناخته شده هم. خب من گفتم پس با شوخی کردن، گفتم مثلا داریم. نه پیداش کردی آخر بازی کردی باش؟ نه بابا پیداش نکرد. رفیقام گفتن از تو بهتره و گفتم با من تا حالا با یارو بازی نکردم، برید بیاریدش اینجا بازی کنیم بعد بگو بهت. ایول. ایول. خیلی خیلی خوش گذشت. حالا به واقعا حال داد باد صحبت کردم. خودت چیزی دوست داری مثلا به عنوان، حالا خودت که زیاد مصاحبه نمی کنی، خیلی سوشال مدیا اینا نمیای، ولی حالا که اومدی استثناء قائل شدی، چیزی دوست داری مثلا به کسایی که دنبالت میکنن، یا حالا دو تا پلیرن یا اصلا کلا گیمرن، چیزی دوست داری بهشون بگی؟ نکته مهمی چیزی؟ بذار فکر کنم یه خورده. چون دیگه گیر نمیاد دیگه، حالا که کوتا مثلا تو رو با چیز کنن، یکی مسابقه کنن. آره من دیگه مصاحبه میرم بعدی دیگه. دیگه چیزه، مصاحبه بعدی دیگه فکر بعد کنم دیتیسی حضوریه. اونجا مثلا توی تورنمنت بزرگ اونجا بیاد اسلکس بیاد مسخره بازی در بیاره، این کارو بکنم. مصاحبه اونجوری باید بکنم با یه شیوه. آدمای بذار بگم یه جمله میگم، یه آدمای باهوش از هر کسی و هر چیزی یاد میگیرن. اها. آدمای معمولی از تجربه هاشون یاد میگیرن. آدمای احمق فکر میکنن همه چی رو میدونن. اها. پس کلا سعی کنید با اون آدمایی که عده اونایی که همه چی میدونن و در میارن نگردید. ایوه. واقعا جوابه، یعنی یه پله میرید بالاتر. من خودم سر همین خیلی پیشرفت کردم. و در مورد حالا میگم خود گیم و اینا هم که تقریبا همه چی برامون توضیح همه دادی چی رو دیگه، گفتم دیگه. رنک آره بازی تلاش کنید کن، بیا همه بالا و بیشتر باید تمرین کنی دیگه، همه بیشتر ازت بکشی. نکشیدی دیگه بهونه نیار. نمیدونم نت بده و پینگ خرابه پینگ و خرابه و یا مثلا مام بابام یاران بدن نمیذارن و و آخ این یاران بدن رو منو سوراخ کردن کس رو واقعا.
بگو اینو یاران بگو. من بدترین بهونه دنیاست جدی. همیشه سعی کن اون کسی باشی که کری میکنه، یعنی منتظر این نباش کسی کریت کنه. خب اون وقت اگر خاطر همه ساپورتا میگم بگم انیمه خیلی خوبه. انیمه بلولاک رو اگه بری مهم. ببینی قشنگ میفهمی منظورم چیه. انیمه بلو لاک من ندیدمش، ولی خب بعد این همه مصاحبه انیمه ها وان فور خیلی به خاطر همین کمک صدات قطع میکنه. شد، تو گفتی وان فور چی؟ لگ شد یه خورده آره رسیمت لک شدی. واسا. وان فور نم چی گفت؟ بذاری فنی رو چک کنی. صدا میاد؟ الان میاد. آره آره این همون نتیه گفتی که انیمه ها وان فور چی؟ این همون نتیه که باش داشتی شاپیفای رو آره کردی. هنوزم فیکس نشده. وسط گیم و اینام تایم اوت اینا میگیری؟ این شکلی؟ نه مانیتورم سوخت، یه دو سه جا پاز دادم مانیتورم خراب شد، کابل عوض کرد. کابل عوض کردی؟ کابل خوب شد کابل داشتی. آره دیگه انقدر کابلم سوخته بود یه دونه گرفته بودم گذاشته بودم کنار. وضعیت ما رو نگاه کن تو رو قرآن. حالا ایشالا که میگم بریم اونجا بوتکمپ، اونجا دیگه هیولات کنن دیگه، امکاناتو بذارن برات، پینگت بیاد پایین، نمیدونم سیستمت خیلی بهتر شه، ببینم دیگه با ولی اون سیستم چیکار واقعا میکنی. یه خاطره تعریف کنم ولی میگم اینو، واقعا شانس آخرین لحظه به آدم رو میکنه. اینو خیالتون راحت باشه. ما یه بار تو 2-1 داشتیم این با سر حساب بازی میکردیم. خب بعد دوتا اگه یادت باشه مینه از 30 به بعد که میرفت بالا پول بازی بیشتر میشد، صاحب گیم نت ازت بیشتر پول میگرفت. حالا هر گیم نت یه دقیقه ای ما داشت. این قانون رو نداشتیم، چه جالب. ما داشتیم مثلا 1000 تومن میومد روش. آها چون بعد زمان بازی بیشتری داره میده. آره و بازی مین 60 بود، مثلا هر 10 دقیقه 1000 تومن میومد روش. بعد اصلا اوه میباختی مثلا 6 7000 تومن پول میدادی. او 6 7000 تومن اون موقع خیلی بود. میشد خونه خرید. آره آقا داشتیم میباختیم بازی و این با هم بود دیگه. یارو 3 اسپکچر گرفته بود با گلد آلچیمیست، هر یه یونیت 20 کی گلد بهش میداد. اتکش میداری 500% رفلکت میشد. خب بعد ما گفتیم باختیم دیگه. یارو گوشیش زنگ خورد. آقا یکی از رفیقامون اسمش مهدی موز بود، گفت مهدی بشین جای سیستم من تا من برم بیام تلفن جواب. و من نشست پشت سیستمو. بعد اگه یادت باشه داخل 2-1 آلت کیو کیو میزدی لفت فیلم. آره آلت کیو کیو میزدی از بازی میرفتی بیرون. آره وارکرافت اینجوری بود. بعد آلت ای میزدی رنگ هیرو عوض میشد. رنگ هیرو عوض میشه. این رفیقمون اومد رنگ هیرو رو عوض کنه لفت به جای بازی و آلت بری. بازی انقدر حال داد چیه بهم. 4-5 بعدش رفتم شدین. نه دیگه 2-2 بازی کردیم گیم نت. آه 2-2 2-2 بود یارو بود. لفت داد. و یارو انقدر بازی جلو بودن اومد تو فکر کرد برده، گفت بازی تموم شد. بعد دید بغل دستش هنوز تو بازی. اما اون داشتیم اینو چی میخندیدیم ما. بلند ای شدم دست وای مهدی رو گرفتم گفتم به تو میرسه. رفتیم با همون پولی بستنی براش خرید. ای وای عجب چیز واقعا، این شانسا خیلی حال میده. آره آخرین لحظه لحظه آخری نجاتت واسه میده. همین کسرا میگه هی تا لحظه آخر آقا تلاش کنین، آقا شاید یه شانسی اومد. یه مهدی موزی اومد آل کیو کیو. مهدی موز رمز تلاشه آقا، دست از تلاش بر ندارید. انیمه بلو چی گفتی؟ من گفتم بلو بعد. لاک برات مینویسم. بلو لاک آره اینو چون من آره پیداش کردم. اینو من چون توی دیسکوردم یه سری وقتا انیمه میذاریم نگاه میکنیم دور هم، حالا اگه دوست داشتی میتونی بیای یا مثلا حداقل ساجست کنی آقا انیمه این دوره خوبه. هم میخوای نگاه کنی الان تو انیمه جدیدا هلز پارادایس حتما ببین. ولی میخوای مثلا انگیزشی باشه و یه خورده راهنماییت کنه تو مسیر درست قرار بگیری، بلو لاک خیلی از نظر من هرچی میگه توش فکته، یعنی واقعا کمکت میکنه به اون به یک شدن به بهترین شدن. ما یه سینما داریم تو دیسکوردم، بعد شبا حالا یا فیلم یا انیمه بسته به فضا یا حالا کیا هستن میذاریم و یه وقتای هر شبه. بعد اگر این مثلا خوب باشه یه دوره هر شب مثلا نگاه میکنیم دیگه، مثلا شبی 5 تا 6 تا اپیزودشو مثلا میبینیم. هر اپیزودش 20 دقیقه آره است انیمه دیگه. فوق العاده ای. آره آره 24 قسمت هم از فصل یکش فعلا، ولی فصل دوش هم سال بعد قراره. آره باش میگم به بچه ها که آقا اینو میخوایم ببینیم،
تو هم حالا اگه دوست داشتی بیا. البته میگم حالا تو اونقدر چیز نمی‌کنی، سوشالایز نمی‌کنی، ولی خب اگه دوست داشتی بیا، خوشحال میشیم. حتما اگه تونستم میام. آره بهت خبرشو میدم. دست درد نکنه، واقعا خیلی حال داد و به منم خوشحالم. همینطور. فکر میکنم بقیه هم خیلی حال کنن و حالا کامنت های ویدیو رو هم که میگم برات بذارم و اگه اونا مثلا صحبتی داشتن بعداً یه نگاه بکن ببین مثلا بچه‌ها با چه صحبتی دارن که بتونی بعدا کامنت دوباره بچه‌ها گپ رو میزنیم، بخونی. یه خاطرهای دیگه یه برات تعریف کنم. یه خاطرم اکانتر دارم که واقعا جنگ بود، اونو بعدا برات تعریف خب کنم. باشه، پس من از الان رزرو میکنم واسه مصاحبه بعدی. ایشالله بنویس دیویژن 2 رو که کانتر. بیا، دیویژن 1 و بعدش هم ببینم واسه چیز تی آی میاری. نیگما رو میخوام کری کنی ها، جدی. اوکی. آره نیگما تا الان خیلی نتیجه خوبی چیز نگرفته بودن، ولی خب مثلا پلیراش رفتن آره میدونم، ولی رفتن بازم تیمای دیگه، ولی من فکر میکنم که آره تو بری، فکر میکنم که اصلا آره دیگه، همون من خوب اتفاقی که بازی واسه کنم. شاپیفای افتاد، یعنی تو رفتی آره جای کری تیمم عابد، رو خود بگو. عابد اومد اون نتیجه رو نتونستن بگیرن با تیم، با میدل خودشون. عابد اومد خوبم بازی کرد، ولی انگار میگفتن نمیدونم ما به خاطر مایکی مجبور بودیم یه سری چیز جدید یاد بگیریم. هم بولبا میگفت هم آرتیزی میگفت ما مجبور شدیم اون لیمیتمون رو یه ذره بشکنیم چون استندین داشتیم، خودمون یه کارایی بکنیم که تو بازی نمی‌کردیم و این مثلا باعث شد سوم شیم. بعد از جی آه. جی و لیکوید شاپیفای مثلا سوم شد. خیلی حرف تورنمنت بعدی اصلا نمیدونم چندم شد، آره هشتم بازی شد دوم چند، حذف شد فکر کنم. حذف شدن، آره خیلی زود 16ام حذف شد. شدن. حالا من اینجوری هم که با نیگما هم همینه، یعنی این روحیه‌ای هم که تو داری 100% خود بچهای نیگما رو هم تو یه لول میکشونی بالا. اینجوری نیستش که یعنی میدونی همه میگن که میدونی کسرا میره تیمای تیر یک میکشوننش بالا، یعنی همچین انتظارمون پایینه، ولی این چیزی که من دارم تو میبینم اینجام که اتم میری اونا رو هم میکشونی بالا و ایشالله ها، یعنی آره ایشالله که خیالت راحت اینجوریه. باشه، اگه تورنمنت اولشون نیگما نتیجه نگیره من قول میدم احتمال بالای 90% امسال نیگما میره تی آی. اینو بهت قول میدم، حله. چون تو قلبم حس میکنم، یعنی موقعی که یک میخواستم بشم هم همین حسو داشتم، الان هم همین حسو دارم. من نظرم نتیجه میگیره و اینکه آدم با چشم خوب بودن دیگران رو دیدن خوب بودن دیگران رو داشته باشه دیگه، اگه میخواد خودش پیشرفت کنه. 100%، 100%. خب من هی هم میخوام اینو چیز کنم، خدافزی کنم، ببندم، هی هم دلم نمیاد، ولی دیگه از اینجا من با بچه خدافزی میکنم، میخوام ریکورد رو قطع کنم و آقا دمت گرم سارنگ یادم گرم. بناز، ولی دفعه بعد خاطره کانتر رو برای کانتر تعریف رو کنم، اصلا یادم هست، نه. این تو ویدیو هست ثبت، خیالت راحت بشه تو ویدیو هست بعد و دی پی سی بعد دی پی سی. پس بعد دی همینجا. پی سی میام همین جمع ببینم خاطره کانتره چیه و از دی پی سی برامون چی آوردی. قبوله؟ اوکی. اوکی آقا، پس فعلا